آموزگاران و دانشجویان مؤسسه دولتی تعلیمی کالج و لیسه‌های شهر ترسونزاده برای اشتراک به آزمون جمهوری فروغ سوپ دانایی کتاب است آمادگی می‌بینند. دانشجویان را بیشتر در کتابخانه‌های مؤسسه‌های تعلیمی دیدن ممکن است که هر یک کوشش می‌نماید بیشتر کتاب مطالعه نموده آرزوی اشتراک آزمون را دارد. در مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی شهر ترسونزاده از تعداد زیاد اشتراکچیان آزمون فروغ سوپ دانایی کتاب است در مرحله آخرین 8 نفر به دور شهری راحت گرفتند. از تعداد زیاد دانشجویان به دور نهایی 8 نفرشان راه یافتند. تا این دم در کتابخانه اشتراکچیان کتاب‌های لازمیشان را دسترس نمودند و برای آنها شرایط مساعد مهیا گردید و بسیار هم از کتاب‌های الکترونی استفاده بردند، هم از کتاب‌های بدیعی و درسی. و ما امیدواریم که شاگردان ما در این آزمون جایهای نمایان را سزاوار می‌گردند، نامبرداری همین مؤسسه خود می‌گردند. دانشجویان مؤسسه دولتی تعلیمی کالج آموزگاری شهر ترسونزاده نیز به آزمون جمهوری فروغ سوپ دانایی کتاب است تیاری خوب دیده 20 نفر دانشجویان به دور شهری راحت گرفتند. دور اول آزمون سنه 15 مارت بین دانشجویان مؤسسه با 5 نامیناسیون برگزار گردید. در آزمون 30 نفر دانشجویان فعال اشتراک نمودند. مقصد برگزار نمودن آزمون دریافت چهره‌های نو و کتابخانه‌های بهترین، تقویت نمودن جهانبینی دانشجویان و تربیت نمودن آنها بر روحیه وطن‌دوستی هشتنشناسی میباشد و برای جلب نمودن دانشجویان برای کتابخوانی و کتابدانی از جانب مؤسسه یک چند آزمون‌ها از آن جمله کتابخوان بهترین، انشای بهترین گذرانیده شده. همه آنها را از جانب رهبریت قدردانی کرده شدند. ما امیدواریم که من بعد شاگردان ما در آزمون‌ها اشتراک نموده جایهای نمایان را اشغال می‌نمایند. مامورات مؤسسه‌های دولتی تعلیمی کالج‌های طبی و آموزگاری شهر ترسونزاده اطلاع می‌دهند که با اعلان گشتن آزمون جمهوری فروغ سوپ دانایی کتاب است 3 سال اخیر در مؤسسه صف خوانندگان در کتابخانه‌ها زیاد گردیده است. باید گفت که هدف اساسی تشکیل چنین آزمون‌ها این بلند برداشتن ذوق کتابخوانی، تقویت حافظه فرهنگی، دریافت چهره‌های نوی سخنور و سخندانی و فعالگردانی دایره زباندانی میان قشرهای مختلف جامعه میباشد.